سلام. امروز میخوایم نحوه آموزش کیف پول متامسک رو روی لپتاپ بهتون آموزش بدم. اول از همه باید بریم به سایت metamask.io. بعد از اینکه سایت بالا آمد روی گزینه دانلود کلیک میکنیم و بعدش چون میخوایم روی اج نصب بکنیم روی اینستال metamask for edge کلیک میکنیم. بعد این صفحه که برامون باز میشه روی گزینه گت کلیک میکنیم تا دانلود بشه. بعد منتظر میمونیم که دانلود کامل بشه. بعد از اینکه دانلود کامل شد یه متامسک اکستنشن اونجا باز میشه که روش کلیک میکنیم. بعدش get started. برای اینکه کیف پول جدید درست بکنیم روی create a wallet کلیک میکنیم و بعدش agree میکنیم. باید تو این مرحله برای خودمون یه پسورد تایپ بکنیم و پسوردمون رو دوباره تایید بکنیم و I have read and agree رو بزنیم. بعدش یه ویدیو آموزشی برامون میاد که next رو میزنیم. توی اینجا برامون یه سری کلمه ها میاد با یه ترتیب خاص که در اینجا باید به همون ترتیب کلمه ها رو وارد بکنیم. بعد از اینکه ترتیب کلمه ها رو وارد کردیم بهمون یه پیام تبریک میده که یعنی اکانت ما آماده است. برای اینکه اسممون رو عوض بکنیم میتونیم روی اکانت دیتیل کلیک بکنیم و از اون قسمت بالا اسمی که میخوایم رو تایپ بکنیم و به این ترتیب اکانت ما آماده است.